سلام، همونطوری که میدونید من دارم فیکسم و تو این ویدیو قرار آموزش این که چطوری قاب ستون‌ها رو نصب کنیم که صدا ایجاد نکنه و یه عالم نکات ریز از ضعف‌های پیچ رو تو این ویدیو قراره ببینید. پلاستیکا رو وقتی میندازید معمولا اینا به مرور زمان لبه گشاد میشه. خب این دو تا یه فلز توشه اینطوری گشاد میشه. اینا میتونید با یه امبولانس یا همون با دست جمع کنید که کیپ‌تر بره سر جاش. حالا ما اینا رو قبلا همین کیپ کردیم که دقیق محکم بره سر جاش. وقتی که انداختید سر جاش ضرب با دمی پشت دست بزنید و هر دری هم مخصوص خودشه. دره عقب کوتاه‌تره. یه نکته بگم بهتون، ببینید این خارها اینجا میخورن. نگاه کنید 4 مدل خاره. اینا یه عالمه ما داریم از اینا. میخریم اینا رو بسته‌ای میخریم که هر ماشینی میاد دیگه نریم دنبال خار بگردیم. اینا مال قاب ستوناست. خب نگاه کنید اینجا خالی بوده از قبلا. سعی کنید اگه قاب‌های ستونتون صدا میده یه پک خار براش بگیرید. 20 تا دونه است در 4 مدله، هر کدوم هم 5 تا میخواد. اینا رو کامل اگه عوض کنید 70-80% صدای قاب ستوناتون میفته. ما همه اینا رو تبدیل به نو میکنیم که دیگه خیالمون راحت باشه. ماشین رو که میگیریم برای بازسازی یا اتاق تعویض، ماشین رو کاملا لخت میکنیم که لخت برس پیش صافکار. در حینی که پیش صافکاره ما کارهای داخلی، کارهایی که نیازه، کارهایی که قطعاتی که داریم رو میشه روشون انجام داد. حالا امروز یه کار خیلی جذاب داریم، اونم نصب این کمربنداست که من توی چند تا ویدیو قبلتر شیوه تغییر پارچه اینا رو نشون دادم که میتونید برید ببینید. در وهله اول مهمه که شما بدونید کدوم کمربند مال کدوم جهته، کدوم سمته. کمربندایی که این قسمتشون یه دونه پایه داره مال قسمت جلوه. خب چپ و راستش حالا مشخص کنیم. روی تماما کلشون نوشته left and right left. یکم انگلیسیم خوب نیست، دقیقا نمیدونم چرا تلاش میکنم که انگلیسی حرف بزنم. خب اینو سر جاش میذارید. نگاه کنید اصلا جای اشتباهی شما نمیتونید اینو نصب کنید. اون پیچ قسمت پایینی، پیچ این پایین داره، اینو میبندید دیگه. اینو کاریش ندارید تا وقتی که این قاب ستون اینجا رو میبندید. خب وقتی که قاب ستون اینجا رو بستید، قاب ستون بالاش هم بستید، اینو اینجا پیچ میکنید. نگاه کنید این قسمت بالا روی ستون نشون بدن دقیقاً به شما، اینجا پیچ میشه و این قسمت امتداد پایینش هم میره به صندلی وصل میشه. همین کار خاص و سختی نداره. حالا یه سری ماشینا میبینید ایربگشون به کمربند وصل، اونم یه سوکت تکیه اونم وصل میکنن و تمام. یا با فنر کمربند مشکل دارن یا مثلا بازش کردن خرابش کردن نمیدونن چیکار کنن، نگاه کنید اینو باز میکنید، فقط حتما دستکش بپوشید. این فنر داخل مثل مار بوا میزنه اصلا پاره میکنه. نگاه کنید اینو که باز میکنید، وقتی بازش میکنید تو حالت فشرده است. نگاه کنید حالت خار یا زبانه اینجا هست. خب این برای این قسمت داخلی فنره و از انتهای همین پلاستیک هم یه نگهدارنده دیگه فنر هست. الان ببینید فنر به سمت داخل جمع شده، به سمت بیرون جمع شده. شما بخواید اینو جا بندازید باید اینو کاملا اینطوری بپیچونید. با دنباریک حتما این کارو بکنید. کامل میپیچونید تا وقتی که دیگه آخرین لایه‌اش فقط اونجا باشه، دیگه لایه دیگه اونجا نمونه و اون موقع است که شما میتونید اینو جا بندازید. قاب‌های ستون رو می‌خوایم سر جاشون نصب کنیم. ببینید اینا یه ترتیب خاصی داره، یعنی شما حتما باید طبق همین ترتیبی که من میگم این قطعات رو نصب کنید. خارج از این نمیشه، اصلا نشدنیه، چون اینا حالت کشویی توی هم میرن تمامی این قاب ها. خب باید به ترتیب هم اجرا بشه. اولین قابی که نصب میکنید باید قاب اینجا باشه. خب نگاه کنید قاب اینجا فقط چپ و راستاشه دیگه. این وسطی هایی که اینجا داره فقط یک مقداری تشخیص چپ و راستش مشکل داره که اونم یه راهنمایی من بخوام بکنم به شما. زبانه بلندتر باید سمت جلو باشه. یه زبانه اینجاست اگه مشخصه، این باید سمت جلو باشه. خب چه کار میکنیم؟ بعد از این قاب بالای همین نصب میشه. تیکه توسی داره، مشکی داره، بالاش توسیه. حالا تو ماشینایی که داخل کرمن اینجا قهوه‌ایه اینجا کرمه. بعدش این دوتایی که این سمته، نگاه کنید اینا رو باید نصب کنید. بعد دوتای پایین مشکی ها 1 2 3 4 5 6. این ترتیبیه که شما باید قاپا رو نصب کنید. در غیر این صورت این قاپا نصب نمیشن. خب ما قاپ رو از یه سمت لبه‌های قاپ باید بره داخل این شیار لاستیک. خب
ما اینو از سمت جلو میذاریم سر جاش. خب اینو دیگه باید فشار بدید، بکشید، اینطوری میره سر جای خودش قرار میگیره. خب دیگه الان اینو باید یکم فقط بدید پایین تا وقتی که این با این پیچاش فیکس بشه. اگه ندید پایین این قاپ رو، قسمت بالایی بر به مشکل میخوره. بعد از این قاپ پایینی که اینجاست، نوبت میرسه به این قاپ بالایی. خب سعی کنید کمربند رو دیگه از اینجا آزاد میکنید و بعدش قاپ رو میارید اینجا که نصب بشه. ببینید این قاپ هم قاپایی که برای اینجاست یه قسمت بلند داره، یه قسمت کوتاه. قسمت بلندش باید بیفته جلو، یعنی بیفته اینجا، قسمت کوتاهش هم بیفته اینجا. در نتیجه این مال اون سمته، این مال دیوار روبروه و ما قاپو اشتباه آوردیم. ما بریم قاپ اون یکی رو بیاریم. یه نکته هم بگم، من چند وقت پیش داشتم میشمردم، این ماشین 26مین 405 که من دارم بازسازی میکنم. یعنی خواستم بگم بعد از 26 تا منم اشتباه میکنم، طبیعیه. هیچ وقت نترسید از اشتباه کردن. اشتباه خوب من پرام همه هرچی ریختنیه ریخت. و بعد یه کشوهای اینجاست، نگاه این بازی میکنه. حالا دیگه زیاد باش بازی نکنیم که بشکنه. ببینید بعد اینم بهتون میگم، اگه این قاپ رو جا انداختید دیگه هیچ گونه مشکلی نداره، چون سخت‌ترین و بدترین قاپ ماشین 405 همینه. خب کاری هم که انجام میدید، ابتدا پایین اینو گیر میدید، خب میندازیدش سر جاش. خب بعد اینم کشو رو بالا میدید که تنظیم بشه. نگاه کنید از این سمت شما میذارید بمونه همینطوری که اصلا نگاه کنید آزاده. خب میای این سمت، چون که اینجا 3 تا هلال داری، یه هلال اینطوری، یه هلال اینطوری، یه هلال هم اینطوری، 3 سمت زاویه داره. خب بعد شما اینو بتونید اینجا با این 3 تا زاویه جا بندازید و نیاز به یه پیچ‌گوشتی هم دارید که اینجا لبه داخلی اون سمت بندازید و اینو برگردونید. که ما یه وسیله داریم اسمش شهروزه. شهروز قبلا یه پیچ‌گوشتی دیگه همون بود که خیلی دوست داشتنی بود، خدا بیامرز فوت کرد، گم شد. حالا این فازمتر رو ما اینطوری داریم برای این کارامون. اینو اینجا میذاریم و میاریمش این ورتر. برای وزنم ببینم یه مقداری این یه قاب جا انداختنش سخته، ولی بقیه قاب ها نه. اگه قاب هاتونم فابریکیه خدا رو شکر هیچ نگرانی نداری، ولی خدا نکنه اگه بخواید برید قاب نو بگیرید که انداختنش یه عذابه به خاطر جنس بدی که دارن. حالا هر برندی هم بگیری فرق نداره. خب اینم رسیم. ببینید لمشو بهتون بگم، اینو یه مقداری بدید جلو، بعد بکشید عقب که بره داخل این نوار لاستیکی قرار بگیره. اینم از انتها به همین صورت. الان اگه دقت کنید این قاپ ما جا افتاد. سخت‌ترین قاپمون همین بود، حل شد مشکل. این قسمت پایین داریم، این پیچه رو میبندید که سر جاش قرار بگیره. دیگه الان قاپ‌های ما کاملا نصب شد، فقط مونده که کمربند رو اینطوری سر جاش قرار بدیم. به همین راحتی. خب رسیدیم به بحث شیرین این قاپ ستون اینجا. از اون وسطیه یه مقداری راحت‌تر و نسبت به بقیه سخت‌تر قاپ اینجاست و مهمترین قاپ 405 هم همینه. چرا؟ چون که اکثر صدایی که از قاپ‌ها در میاد مال اینه. علتش چیه؟ پهنه، بلند، اریبه و به همین خاطر خوب نصب نمیشه و صدا میده. خب ببین ما الان شیشه آزاد، شیشه نداریم. خب ولی خب من این ترفندایی که میخوام بهتون میگم برای جا انداختن این شیشه هم باشه میشه نصبش، که نباشه هم مهم نیست، فرقی نداره، کاری به این نداریم. مهمترین جزش اینه که شما این خارا رو کاملا سر جاشون قرار بدید. تو مدل‌های بالا اینجا رو دیدید الان کیپه، تو مدل بالا اینجا یه سوراخ داره، اینم یه خاره. خب ولی تو مدل‌های پایین یکی اینجا میخوره، خب یکی هم نشون بدم به شما اینجا میخوره. خب حالا من دوربین رو کج میذارم که کاملا شما متوجه بشید. خب ما الان خار اینجاشو جا میندازیم، خارام به این صورت. خارها متفاوتن، ببینید 4 مدل خار داره، فکر قبلا هم گفتم بهتون. خار اینجا رو میگیرید، نه میره سر جاش. این 2 تا خار اینجاست.
حتما مد نظر داشته باشید که یه نمد به صورت فابریک پشت این قاب ستون قرار داره. یه خار هم اینجاست. نگاه کنید خار مشکیه رو دیدید؟ اینه. خب این الان ما خراب شده. نگاه کنید چسب برق زدن اینو پرت میکنیم، دستمون رو تو جیبمون میکنیم، تو این جیبمون نبود تو اون جیبمون میکنیم، تو اون جیبمون هم نبود. خاری نوعیو که تهیه کردیم، نگاه کنید دندونه های روش باید کاملا سالم باشه. خار رو میندازیم سر جاش. نگاه کنید اینجا هم قرار میگیریم. برای کجاست این یه دونه ای که ما انداختیم؟ نگاه کنید داخل این کشویی که اینجا داره، مال اینجاست. نگاه کنید این پشت قاب ستون هم که نگاه کنید چند تا جایگاه داره خودش. یکیش اینه که مهمترینش. اینا هم که میبینید به اون خارای سفیدی که روی بدن وصل به این میاد به اینا گیر میکنه و اون یه دونه خار مشکی هم اونجا قرار داره و حتما نمد پشتش بذارید باشه. اینم مال خاریه که قسمت جلوتر قرار داره، از همین خار سفیداست. حتما هم نمد داشته باشه. اگه نمدشو ندارید یا گم شده یا هر چیزی، یه نمد تهیه کنید و نمد رو براش نصب کنید. اینم همیشه یادتون باشه. من قاپا رو میندازم 50 بار دستامو میشورم، چون یه جرم دست کثیفی دست این میگیره دیگه پاک نمیشه. حالا ما در صورتی نگاه میکنیم که این شیشه نصب باشه. میاد از پشت شیشه، از همین زاویه‌ای که هست نگاه میکنید، اون خار مشکیه رو میبینید الان. آها دیدید خار مشکیه رو؟ اینم قشنگ مشخصه یا نه؟ ولی از همین قاب رو از جلو، قسمت جلو جا میندازید. خب بعد نگاه کنید، از این بین نگاه میکنید، این مشکیه این باید با اون سوراخه فیکس بشه. قبل از اونم اینو به حالت کشویی میفرستید سر جایی که هست. نگاه کنید این داخل این میشه دیگه، اینجا این باید بره داخل این. حالا من همینطوری گذاشتم که فیلمشو بگیرم. اینو میبرید داخل این، بعد اون مشکی رو فیکس میکنید. همین که اینا رو فیکس کنید، این دوتا رو، سفیدا خودشون فیکس میشن. در نهایت هم این نقطهش رو در یادتون باشه، یه فشار میدید، یه صدای حالت چرخ دنده‌ای به شما میده که میره سر جاش نصب بشه. باید یه مقداری تیزبین باشید. این لبه رو نگاه کنید خودتون. نگاه کنید الان ما این کشویی پایینش رو جا انداختیم، الان اونجا مونده اون مشکی که اونجا قرار داره. یه نگاه ریزبینانه میکنید، نگاه کنید میشه اونو کشویی بالا پایینش کرد. هماهنگش میکنید، از همین شیشه نگاه میکنید، پشت شیشه هماهنگش میکنید با اونجا و اینجا هم خودش با لاستیک فیکس میشه. یه فشار اینجا بدیم الان یه کاملا میره سر جاش و مشکلی نداره. و از این مرحله هم که میخواید خار رو جا بندازید اصلا نترسید. نگاه کنید، ما فقط مطمئن باشید که فیکسه. رفت سر جاش، الان محکم سر جاشه دیگه، هیچ گونه مشکلی هم نداریم. این سیمه هم مال سیمه المنته، از این بغل میاد میره بالا، اینجا قرار میگیره. خب الان نوبت قاپ اینجا میرسه. ببینید این قاپ این سمت میره زیر این قاپ توسیه. حالا من برای چی میگم اول اینو جا بندازید؟ چون این خیلی مهمتر از اینه. این با پیچ کمربند و صندلی اینو کیپ میکنه، سر صدا نمیده. ولی اینو اگه نتونید راحت بندازید، یکی از خاراش سر جاش نباشه، صداهاش خیلی تو مخه. پس حتما اول پایین وسط، بعد بالاش، بعد این، بعد حالا اینو میتونید بندازید، میتونید برید جلوییشو بندازید. جلوییش هم همین داستانه دقیقاً. و چون که قسمت بالاییش یه مقداری سخت‌تره، راه دستش کمتره، بهتره که اول بالایی رو انداخت که آزادی بیشتری داشته باشید. اینم چطوری به جا میره؟ اینو از همین لبه جلو کمی میفرستید توی لاستیکش و اینو میفرستید رو به بالا که بره زیر قسمت توسی رنگ، یا حالا توی ماشینای کرم رنگیه، این پایینی قهوه‌ای میشه. خب همین که اونو از اونجا فرستادید، میاد از اینجا اینو هول میدید و کیپ میکنید با قسمت جلویی و حتما این قسمت وسط رو هم پیچشو بزنید. بعد از اینکه اینا رو فرستادی سر جاش، اینو اونطوری میزنی، خب قفل میشه. فقط ممکنه لبه های لاستیک بره زیر، اینو یه انگشت بکشی یا یه پیشگوشی بندازی، همه لبه ها رو میتونی آزاد کنی. خب تا اینجای کار دیگه شما باید با این خارها و روند نگهداریشون آشنا شده باشید. الان نوبت قاب ستون این قسمته. ببینید قاب ستون این سمت بازم مثل انتهایی یه مقداری مهمه و این نکته رو همیشه داشته باشید. اگه این
مخمل اینجاتون از بین رفته یه چسب پارچه این لبه بکشید. ما این سمتش مثلا مخملش مونده، سمت دیگهش چسب پارچه‌ایش رفته و دوباره چسب میزنید. قبل از داشبورد اگه اینو بخواید نصب کنید خیلی بهتره، ولی اگرم نشد باز مهم نیست، اینو اینطوری از کنار داشبورد میفرستید پایین و بعدش نصب میکنید. این خاره ها هم تماما به این قسمت ها نصب میشن. نگاه کنید یه لبه هایی داره، خب به اینا نصب میشن. خب اینو چطوری جا میندازیم؟ ما از قسمت بالا شروع میکنیم به انجامش. نگاه کنید اینجا یه زبانه داره، یه خار داره، به این داخل این مربعیه میره. قاپای جلو یه پیچ میخوره که معمولا صفرام که میگیرید این شکسته و یه مقاومت خیلی ضعیفی داره، که نباشه هم چندان مهم نیست. خب ما الان اینجا بندازیم شما ببینید چطوری. با همین راحت کار سختی نبود. این دوتا سوراخ هم که اینجا زدن، حالا بعداً میگم برای چیه و ما میخوایم اینا رو با یه طریق خیلی خوشگلی کیپ کنیم که اصلا این نمایی بگیریم. اینم بهتون بگم که ببینید بیشترین نگهدارنده این قاب ها همین لاستیکای بغل داره، چون یه لبش میره داخل این لاستیکا. حالا اگه شما ماشین پژو دارید میتونید برید ببینید، متوجه میشید منظورم چیه. دقیقاً بیشتر نگهدارندگیش با این لاستیک هاست. یه لبش میره اینطوری لاستیک رو میگیره، یعنی اینطوری میگیره. معمولا هم اونجای لاستیک خراب نمیشه، از قسمت خارها خراب میشه که قاپا شل میشن. دیدی این راننده های 405 فاز لات و جنگنده و خطرناک و تیوتا و شوتی و بار و اینا رو دارن؟ یه چیزی که خیلی کمک کنه بهشون اینه، همینو اینجا بذار، حکم آواد بکانی داره، دست به ماشین اضافه میکنه، اصلا یه حس و حال دیگه این پیدا میکنی بعد این. اون فاز تیوتا معمولا یه تسبیح هم اینجا ویزون میکنن، چه میکنه. از اینجا به بعدش خیلی قرار جذاب بشه، چون که قرار 7-8 تا نکته خیلی اساسی توی پژو بهت بگم که واقعا جیگرت حال بیاد. از پوانای مثبت 450 قدیم اینه که شاسیای لادریشون اینجاست. خب یعنی اینو میکشید بیرون، یه دونه از اینا میخوره، نصب میکنید سرش، لامپ با این لامپ سقفی با این خاموش روشن میشه. مدل بالایی اومدن اینجا رو کورکن زدن، بردنش داخل قفل و تعویض کردن اون خیلی سخت‌تره به مراتب نسبت به این نوع شاسی. همونطوری که میدونید هم استا معینی بود که خیلی هم اعصاب نداشت اون موقع من پلاستیک اونجا رو شکست. الان آوردیم اینا رو دوباره، این حالا موقع ما اعتماد کردیم قطعات کهنه رو دادیم باز کنه، الان داره قطعات نو رو میبنده، خدا رحم کنه به ما. استا معین هلو. موقع جمع کردن استا معین خیلی مهربون با قطعات کار میکنه و خیلی مراقبه که اتفاقی نیفته واسه قطعات، که مثلا خطی رو بدنه ای چیزی نیفته. این از لطف و بزرگواری این دوست ما. همش داریم قطعای نو میگیریم، لاستیکا این شیشه ها روون بیاد بره همش. یکی از موهبت‌های الهی اینه که همسایه ما قطع شوره و ما هر چیز کثیفی که داریم میندازیم تو این دستگاه و ترتمیز نو آکمند به ما میده. به این صورت از توی دستگاه دیگ بیرون میاد که دیدی چقدر کثیف بودن، الان همگی ترتمیز. این رنگ زردی روشم که پریده دیگه طبیعیه به خاطر عمرش، اون هم همونجوری آب داره میتکونه. این میله های داخل درپاست، نگاه کنید چندین تاست. ما اینا رو چیکار میکنیم؟ برای اینکه لرزش در و اینا صدا نده، اینا رو دونه به دونه چسب پارچه‌ای میگیریم اینطوری میکشیم دور کار. برای اینکه لرزشایی که داره به بدن اصابت هم اگه کرد صدایی نداشته باشه. به این صورت میشه نتیجهش. نگاه کنید کاملا پارچه کشی میشه. در طول این سالا به میزانی که با این 450 دست و چنبه پنبه کردیم دیگه ضعفاشو میدونیم. واقعا یه سری ایرادات داره، مثلا تو موقع مونتاژ کردن. مونتاژ کردن یک کاریه که خیلی باید دقت انجام بدید این کارو و آگاه باشید از یک سری ضعفاش. من تا اونجایی که میتونم، یعنی یادم هم میمونه، اون ضعفا رو میگم. یعنی یک سره من تو کارگاه دوربین دستم فیلم بگیر. ببین یکی از ضعفاش همینه، این پایه آنتون وسطه. چه مشکلی پیش میاد براش؟ آب میده و اگه ببینید وقتی چراغ سقفی رو باز میکنید اون پایهش زنگ زده. ما اینو زیرشو موم میزنیم، نگاه کنید اینطوری
موم میزنیم و میبندیم. این مومه اونجا جذب میشه دیگه، نفوذ آب نداره و سعی کنید اینو جنس خوب بندازید که چون که مومش میزنید اگه شکست دیگه که نشکنه. یعنی واقعا تمام سیمکشی این خودرو کلا درختش به این دسته سیمکشی که مثلا یه انشاب رفته میشه 50 تا تیکه میگن درخت سیمکشی. این درخت سیمکشی این ماشین اون 3 تا درخت داره. ماشین داخل موتور، پشت داشبورد و داخل اتاق. من البته همه ماشینا نیستم، پژو منظورم، ببخشید. و اینقدر من خیالم راحته از اینکه اینا رو دونه دونه چک کردیم و درست انجام دادیم، سالمه. بدون اینکه باتری رو ماشین باشه استارت بخوره همه لامپا رو میبندم. یعنی اینقدر مطمئنم از اینکه این سیمکشی رو درست انجام دادیم. فقط این البته درخت داخل موتور فعلا دست نخورده و از داشبورد به این سمت همه درست شده و داخل موتور مونده که سوکتاش خراب بوده و چون که ماشین درست کار میکرد قبلا مشخصا که قطعی سیمکشی نداره و فقط خرابی مثلا سوکتا، پوسیدگی خرطوم ها ایناست و برای تمیزی کار و اینکه رخ کار قشنگ باشه و عمر دوباره بتونیم به این کار بدیم اونم درست میکنیم. و همینطوری که میدونید سیمکشی یکی از مهمترین رکن‌های یک ماشینه. دوستانی که 405 دارن و میخوان بلندگوی روی تاقچه اضافه کنن نیاز نیست از پشت پش سیمکشی بیاد تا انتهای خودرو. همین که شما دستتون رو ببرید پشت این نمدها اینجاست. معمولا با این دسته سیم چسب برق خورده سیم بلندگوش. نگاه کنید به این رنگ سبز و کرم. پشت هست با سوکت فابریکی خودش آماده. بلندگو رو میتونید از اونجا انشا بگیرید و همونم به پشت پخش وصله. این سمت هم همونطور. اگه داخل صندوقتون آب میده علتش یکی اینه، یکی این یکی. دوتا هواکشای اتاقن. اینو ماشینای خارجی دارن. حالا نمیدونم برای پژو چی کار میکنه ولی خب کلا کاراییشو بهتون بگم اینه که وقتی درا رو میبندید یه حجم هوای داخل ماشین فشرده میشه و از طریق اینا به بیرون داده میشه برای اینکه شیشه ها نترکن. نمیدونم تو ماشین ایرانی اصلا چه کاربردی داره چون اصلا وکیوم قوی ندارن. اینا رو حتما دور تا دور موم بزنید و بعد نصب کنید. چرا؟ چون که به مرور زمان آبی که از لاستیکا میپاچه تو گلگیرا به داخل اینا منتقل میشه و از همینا میاد توی صندوق و باعث پوسیدگی کف صندوق میشه. همین دوتا باعث پوسیدگی صندوق میشن و حالا اگه از دور در صندوق مثلا نشتی آب نداشته باشه که خیلی بعیده، بیشتر این دوتا. پایین صندوق مدل پایینی ها که اینطوریه. نگاه کنید الان کاملا رنگش کدر شده. بعد واقعا هم حیفه مثلا ما بخوایم اینو عوض کنیم. چرا؟ چون که سالمه. یه مواقعی شما حتی اگه پولش هم داشته باشید مثلا مالیش مهم نیست، مثلا اینه که بس اسرافه. ما الان اینو داریم سالم هم هست فقط یکم رنگش کدر شده. خب بیاین یه راهکار پیدا کنیم این کدریشو بگیریم. خب الان راهکارش چیه؟ پلیش جلاسنج یا پلیش زبر. خب تهیه میکنید اینو. اگه دستگاه پلیش دارید که بهتر، اگه ندارید با دست همش بسابید. یه دستمون کاغذی یه پنبه بسابید آینه میشه. بریم انجامش بدیم. قفل رو به گیره بستیم. حالا میشه بدون گیره هم این کارا رو انجام داد ولی خب کلا من میخوام بگم پدمون هم زدیم. حالا گفتم بهتون با دستم میشه انجام داد اینا رو. و پلیش همون زبر جلاسنج هم زدیم و میخوایم الان سطحش رو پلیش کنیم. درش رو نشون بدم که چقدر شفاف میشه. حالا ما اینو 3-4 نگاه کنیم این قسمت چقدر شفاف شد. 3-4 دسته دیگه همینو میزنیم کاملا دیگه آینه ای میشه. اینم شد نتیجه. مرسی که تا اینجای ویدیو با ما همراه بودی و برای حمایت کردن از ما لایک، سابسکرایب و زنگوله پیج رو روشن کن.